سلام، من سیاوشم و اینجا هم کانال سیر تا پیازه. امروز اومدیم به خانه تاریخی طباطبایی‌ها و قرار اینجا رو برای شما به تصویر بکشیم. همراه ما باشید. قدمت خونه طباطبایی‌ها برمیگرده به دوران قاجار. این خونه مال شخصی به نام سید جعفر طباطبایی بوده که از تاجرای به نام فرش بود. معمار این خونه علی مریمی کاشانی بوده، یکی از معمارای سرشناس اون دوره و ساختن این خونه تقریباً 10 سال طول میکشه. یکی از جذابیت‌های این خونه اینه که چون سید جعفر طباطبایی از تجار فرش بوده، به بنا و معمار اون خونه تاکید کرده که نقش‌هایی که توی گچبریا به کار برده تمام از نقش‌های فرش‌های اصیل ایرانیه.
امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خونه طباطبایی رو با هم دیدیم. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا بعد.